از زیر پرتابتون انجام. من مرگتونم. شوریکن یکی از سلاح‌های خفن نینجا. پرتابش چجوریه؟ خیلی ساده، رو سیب وای میسی میزنید. و امروز قراره با ما همراه باشید تا خیلی ساده این حرکت رو یاد بگیرید و چند مدل پرتاب مختلف از شوریکن رو یاد بگیرید. پس تا آخر ویدیو همراه باشید. بریم برای ویدیو. دوستان خسته نباشین، سنسی سعیدی هستم. امروز قراره یکی از سلاح‌های فوق خفن، یعنی سلاحی که نینجا با شناخته میشن، شوریکن یا ستاره نینجا، حرکاتش رو یاد بگیریم، نحوه پرتابش رو یاد بگیریم و همچنین به جز مدل‌های مختلف پرتاب چند مدل پرتاب تو حرکت هم می‌خوایم کار کنیم امروز که تا پایان ویدیو همراه ما باشین تا خیلی ساده و راحت این حرکات رو یاد بگیریم. بریم برای مدل ساده و ابتدایی پرتاب شوریکن. بریم بچه‌ها. خب بچه‌ها، شوریکن فرقی که با چاقو پرتابی داره اینه که چون شوریکن از هر جهتش به قول معروف برخورد میکنه، جز سلاحی که احتمال برخوردش همیشه بالاه و برخورد داره، اما نحوه هدفگیری و اینا خیلی مهمه. حالا بچه‌ها نحوه ساده پرتاب شما می‌خوایم بهتون بگیم و بعدش ادامه نحوه هدفگیری رو براتون کاملا توضیح میدم. بچه‌ها نحوه پرتاب اینجوریه که روبروی سیب یا روبروی هدفی که حالا داریم وای میسیم. پرتاب ساده بچه‌ها و پرتاب ابتدایش اینه که روبرو سیب وای میسیم و دستمون رو با اون معروف پرتاب می‌کنیم، اما با دست دیگه با دست چپ روبروی سیب قرار میگیره و این یکی دست جایگزینش میشه که این برای هدفگیری استفاده میشه. این حالت استفاده می‌کنیم بچه‌ها. حالا بچه‌ها یه نکته دقت کنین. برای بحث پرتاب شوریکن بچه‌ها، این که میگیم این دست جایگزین میشه، حالا این تو حرکت‌های مختلف ما وقتی وایسادیم اول کار برای شروع کار بهتره این دست رو بیایم جایگزین دست کنیم که بتونیم مسلط بشیم روی حرکت و پرتابمون درست باشه. اما وقتی تونستیم حرفه‌ای‌تر یاد بگیریم میتونیم شوریکن راحت‌تر پرتاب کنیم. بریم در ادامه بچه‌ها یه توضیحات دیگه و یه مدل پرتاب شوریکن دیگه بهتون میگم. خب دوستان، مدل دوم پرتاب که داریم. پرتاب اولی بچه‌ها گفتیم از بالا پرتاب می‌کنیم، نحوه هدفگیری هم براتون توضیح دادیم که یعنی دست رو روی سیب قرار میگیره و این دست پرتاب می‌کنه. حالا نحوه پرتاب دوم بچه‌ها این که از بغل می‌خوایم پرتاب کنیم، به این حالت. به حالت می‌خوایم پرتاب کنیم. این مدل بچه‌ها خطاش کمتره اما شدت ضربه اولی رو نداره. اما جز پرتابایی که به قول معروف خطای کمتر داره. این روبروی سیب خود دستمون روبروی سیب قرار می‌گیره، داخل شکم جمع میشه. شوریکن دستمون در واقع داخل شکم جمع میشه و به این حالت پرتاب میشه. من دستم میاد عقب، دقیقاً روبروی سیب دستمو رها میکنم به این حالت. این حالت بچه‌ها که این میشه بچه‌ها مدل دوم پرتاب ما. حالا بچه‌ها مدل‌های دیگه هم داریم که الان می‌خوایم شروع کنیم کار کردن و اون مدل‌ها رو هم براتون توضیح بدیم. دو مدل ابتدایی و ساده پرتاب شوریکن، یکی از بالا بود که براتون توضیح دادیم و یکی هم از بغل. اما چند حالت دیگه داره خیلی فوق‌العاده جذاب هستن، اون چند حالت ان شاءالله براتون توضیح میدیم. بریم ادامه میدیم. خب دوستان، دو مدل ساده رو یاد گرفتیم توی محیط فوق‌العاده جذاب. من این محیط رو حقیقتا خیلی دوست دارم چون فوق‌العاده جذابه. اگه تا اینجا ویدیو رو دیدین و پسندیدین حتما تو کامنت ها برامون بنویسین که نظرتون در مورد ویدیو چی بوده. خب بچه‌ها مدل بعدی وجود داره بچه‌ها، مدل پرتاب سریع. این ما دو مدلی که گفتیم بچه‌ها، ما وایسادیم روبروی سیب پرتاب کردیم، وایسادیم روبروی سیب پرتاب کردیم. اما مدل‌های پرتاب سریع هم هست. این که شما نینجا هستین و به قول معروف می‌خواید نینجایی کار کنین. می‌خواید چیکار کنین؟ نینجایی کار کنین. اولا برای شوریکن، حالا من تو لباسم میتونم قرار بدم تو جیبی که تو لباسم هست، میتونم تو حالت قرارش بدم که موقعی که نیاز شد از داخل لباسم بخوام پرتاب کنم. حالا مدل‌های پرتاب سریع چی هستن بچه‌ها؟ یکیش اینه که من وایستادم سریع حس میکنم کسی پشت سرمه یا چیزی پشت سرمه، من این حالت وایستادم خیلی ساده و راحت بدون اینکه بخوام با قول معروف حریف و با قول معروف وایسم هدفگیری کنم، اینا طبق صدایی که من میشنوم با روبرو سیبلمو در نظر میگیرم، طبق صدایی که در نظر دارم اون حالت من همینجا وایسادم حس میکنم کسی پشت سرمه، آماده میشم و به محض اینکه فرصتش پیش اومد سری من حالت با قول معروف میتونم پرتاب کنم یا با قول معروف حواس طرفو پرت کنم. چیکار کنم؟ من یه نمونه سادهش میگم، یه پرتاب سری من حرکت میکنم رو به جلو، خیلی ساده میام از خاک استفاده میکنم برای پرتاب و شوریکن رو میزنم به هدف. خیلی ساده و راحت هم حواس حریف رو پرت میکنم و هم شوریکن رو داخل گلوی حریف قرار میدم. اینم یه مدلای فوق العاده خفن. بریم برای مدل بعدی. خب دوستان اومدیم با مدل بعدی پرتاب. بچه‌ها یکی از مدلای خفن و مخفی. شوریکن داخل لباس شما جای گذاشته، داخل آستین یا داخل لباس، حالا جیبی که خودتون تعبیر میکنید.
موقع نیاز رها میشه و شوریکن داخل دستتون قرار میگیره، اما به این حالت که به هیچ وجه مشخص نباشه. موقعی که نیاز شد شما برمیگردین سمت حریف بدون اینکه حریف اطلاعی داشته باشه و آمادگیش داشته باشه. شما یک لحظه در لحظه به قول معروف کار خودتون انجام میدین و از زیر پرتابتون انجام میدین و گلوی حریف رو پاره میکنین. بچه‌ها راحت میتونین این مدل حرکت هم انجام بدین. پس بچه‌ها دقت هم کنین. بچه‌ها این مدل های پرتاب همش بستگی به هدفگیری لحظه‌ای شما داره و این خیلی مهمه. این خیلی مهمه. پس این چند مدل بچه‌ها بهتون گفتیم. حالا یه مدل دیگه خفن‌تر هم داریم که اون مدل می‌خوایم براتون توضیح بدیم. بریم ادامه بدیم. خب بچه‌ها مدل بعدی که داریم بچه‌ها، از این مدل که میخوام بگم 3 مدل میخوام حالت مخفی استفاده از شوریکن رو بتونم. شوریکن دست من نیست بچه‌ها. شوریکنی هم داخل لباس من نیست. اما من میخوام به موقع شوریکن استفاده کنم. حریف اونجا وایساده بچه‌ها با چاقو چیزی میخواد منو تهدید کنه. من دستام میارم بالا برای تسلیم شدن. برمیگردم روبروی حریف به موقع نیاز که موقع شد میزنم تو گلوی حریف بچه‌ها. خیلی راحت. حالا چیکار کردیم بچه‌ها؟ شوریکن رو من اومدم داخل لباسم جایگذاری کردم. خیلی راحت. پشت لباسم جایگذاری کردم. موقع نیاز به هم مدل‌های قبلی که بهتون گفتیم اینجا من ازش استفاده کردم بچه‌ها. خب بریم مدل بعدی استفاده شوریکن اما به صورت مخفی. خب دوستان مدل بعدی اینه که من اینجا بی آزار نشستم دارم چوب خودم خورد می‌کنم، اما یه آدم فضول به اسم علیرضا پیدا میشه و میخواد به من گیر بده. حالا سیبل رو علیرضا. علیرضا بچه‌ها همون کسی که تو ویدیوهای من کتک می‌خوره. واقعا همه میشناسن. هشتگ هم براش درست کردیم، هشتگ علیرضا مظلوم. همون علیرضا. علیرضا امروز بود و هست و تو ویدیوهای بعدی ان شاءالله خواهد بود و چون می‌خواستیم خواهد باشد برای همین امروز حقیقتا گذاشتمش پشت صحنه. گفتیم شوریکن دیگه احتمال داره کشته بشه. به جای گلوی علیرضا سیب رو گذاشتیم، اما علیرضا پشت صحنه است. علیرضا سلام کن بچه‌ها. سلام دوستان عزیز. خب بچه‌ها این مقدار امروز اون علیرضا خودشه. خب بچه‌ها امروز علیرضا اومد پشت صحنه وایساد اما قراره که به جای این سیب شروع کن تهدید کردن. بفرما. چرا اومدی اینجا؟ باشه بابا. اینجا چیکار می‌کنی؟ باشه بلند شو ببینم باشه چش باشه. من مرگ تو هم. خیلی ساده و راحت بچه‌ها. و خیلی ساده بچه‌ها من اومدم حرکت انجام دادم. حالا حرکت چی بود بچه‌ها؟ من این بار حالت مخفی اومدم شوریکن رو بچه‌ها داخل یه پا و داخل کفشم جایگذاری کردم. خیلی ساده و راحت. من اینجا نشسته بودم. موقعی که شروع کرد تهدید کردن من حین بلند شدن به بهونه بلند شدم و پرتابمو انجام دادم. اینم مدل بعدی استفاده مخفی. حالا بچه‌ها یه مدل دیگه هم هست که میخوام تو حرکت از شوریکن استفاده کنیم. اون چجوریه؟ داخل ادامه ویدیو حتما ببینید و شاید یکی از جذاب‌ترین بخشا باشه. اما اگر تا اینجا ویدیو رو دیدین ان شاءالله امیدوارم که دیده باشین. اگه دیدین حتما بهمون بگین که ما انگیزه بدین ما اینقدر وقت گذاشتیم تا اینجا ویدیوهای ما رو دیدین. اگر تا اینجا ویدیو رو دیدین یه کامنت همین الان برامون بزنین و بگین نظرتون در مورد ویدیو تا اینجا چجوری بود. بریم برای ادامه ویدیو بچه‌ها. خب بچه‌ها مدل بعدی اینه که من حالت نینجایی وایسادم میخوام فرار کنم. کارم انجام دادم، عملیاتم انجام دادم، میخوام فرار کنم از محوطه. حالا که میخوام بیام فرار کنم سیبل روبرو میشه با قول معروف حریفی که یا میخواد بهم حمله کنه یا کسی که اونجا وایساده اگه منو ببینه دهنم سرویس میشه. در نتیجه برای اینکه این اتفاق نیفته من چیکار میکنم؟ من حالت نینجایی حرکت میکنم و حین فرار میخوام شوریکن پرتاب کنم. چه جوری بچه‌ها؟ من اینجا میام حالت نینجایی وایسادم همونجور پایین نشسته دارم حرکت میکنم. متوجه میشم اینجا حریفه. میام میچرخم. ضربه رو میزنم و خیلی راحت بچه‌ها ما حریف رو کشتیم و فرار کردیم بدون اینکه بخوایم کاری انجام بدیم. این میشه یه مدلی که تو حالت فرار. مدل بعدی هم بچه‌ها همین حالت فرار میخوایم استفاده کنیم که من الان زاویه رو تغییر میدم براتون توضیح میدم. مدل بعدی اینه که بچه‌ها من اینجا وایسادم میخوام روبرو حریف حرکت کنم. یعنی حریف داره میاد به سمت من، منم دارم میرم سمت حریف. میگم عزیزم بیا بغل من. حریفا خواد بیاد سمت من. اما نمیدونی این عزیزم من برابر با کشتن خودشه. من به سمت حریف حرکت میکنم. حریف فکر کنه من میخوام بیام حمله کنم بهش، اما من از این البته میخوام حمله کنم. یعنی بدون اینکه حریف اطلاعی داشته باشه بچه‌ها ما شوریکن رو تو گلوش پر می‌کنیم. طرف فکر می‌کنیم می‌خوایم حالا با قونا درگیری چیزی، اما نه، ما سلاح خودمون رو داریم. با سلاح خودمون بهش حمله می‌کنیم. خب بچه‌ها این برای پرتابای کلی که در مورد شوریکن بود. اگر این ویدیو رو دوست داشتین چند مدل پرتابای خفن دیگه هست مثل پرتاب تو حین حرکت که مثلا با معروف چیزی رو پرتاب کنیم با شوریکن بزنیم و این مدل‌ها رو من تو ویدیوهای بعدی اگر به شرط اینکه ویدیو حمایت بشه و
بازدیدمون از 2000 تا تو این ویدیو بالاتر باشه، من قول میدم ویدیو بعدی حتما شوریکن رو با معرف بر سلاح‌های پرتابی، یعنی میگم سلاح پرتابی، هدف‌های پرتابی، من چیزو پرت می‌کنم سمت بالا و با شوریکن بعد میزنمش. این مدل هم حتما بهتون آموزش میدیم و هدفگیری دقیق رو بهتون توضیح میدیم که تو هدف‌های اونجوری چجوری باشه. یه صحبت‌های پایانی داریم بچه‌ها، این آخر ویدیو حتما گوش بدید. ببینیم همراه ما باشین. به پایان ویدیو اومدیم، ان شاءالله که دوست داشته باشین حمایت کنین حسابی، که ما به حمایت و انگیزه شما نیاز داریم. هر چقدر حمایت شما بیشتر باشه، انگیزه ما برای فعالیت بیشتر و تکنیک‌های خفن‌تری بهتون یاد میدیم. بعد من تو بخش سلاح کمتر ورود پیدا کردم، یعنی با ما سلاح کمتری آموزشی گذاشتیم. حالا اگر دیدین تو بخش‌های سلاح مثل شوریکن، فوکیا و موارد دیگه، اگه دوست داشتین که ما فعالیتمون رو بیشتر کنیم، بیشتر تو حوزه دفاع شخصی ما جلو رفتیم، اما این بار اومدیم برای تنوع سلاح هم گذاشتیم، اضافه کردیم. اگر دوست داشتین که ما سلاح بیشتر هم براتون بذاریم. خب بچه سلاح پرتاب، البته اینو بگم، من سلاح پرتابی تقریبا همه چیزو گذاشتیم، پرتاب پیشو گذاشتیم، پرتاب کلید فکر کنم گذاشتیم، پرتاب چاقو داشتیم، اکثر سلاح پرتابی رو گفتیم. ان شاء الله ویدیو رو پسندیده باشین، حمایت کنین، صحبت خاصی نیست، فقط نیاز به حمایت شما داریم. خیلی خیلی دوستون داریم بچه‌ها. موفق و پیروز باشین. یا حق.